در خیالات خودم در زیر بارانی که نیست، میرسم با تو به خانه از خیابانی که نیست. می نشینی روبرویم، خستگی در می کنی، چای می ریزم برایت توی فنجانی که نیست. باز می خندی و می پرسی که حالت بهتر است. باز می خندم که خیلی، گرچه میدانی که نیست. شعر می خوانم برایت، واژه ها گل می کنند، یاس و مریم می گذارم توی گلدانی که نیست. چشم می دوزم به چشمت، می شود آیا کمی دستهایم را بگیری بین دستانی که نیست؟ وقت رفتن می شود، با بغض می گویم نرو. پشت پایت اشک می ریزم توی ایوانی که نیست. می روی و خانه لبریز از نبودت می شود، باز تنها می شوم با یاد مهمانی که نیست. رفته ای و بعد تو این کار هر روز من است. باور این که نباشی کار آسانی که نیست. به خدا حافظی تلخ تو سوگند نشد، که تو رفتی و دلم ثانیه ای بند نشد. لب تو میوه ممنوع، ولی لبهایم هرچه از طعم لب سرخ تو دل کند نشد. با چراغی همه جا گشتم و گشتم در شهر، هیچ کس اینجا به تو مانند نشد. هر کسی در دل من جای خودش را دارد، جانشین تو در این سینه خداوند نشد. خواستند از تو بگویند شبی شاعرها، عاقبت با قلم شرم نوشتند نشد. آواز عاشقانه ما در گلو شکست، حق با سکوت بود، صدا در گلو شکست. دیگر دلم هوای سرودن نمی کند، تنها بهانه دل ما در گلو شکست. سربسته ماند بغض گره خورده در دلم، آن گریه های عقده گشا در گلو شکست. ای داد کس به داغ دل باغ دل نداد، ای وای های های عزا در گلو شکست. آن روزهای خوب که دیدیم خواب بود، خوابم پرید و خاطره ها در گلو شکست. بادا مباد گشت و مبادا به باد رفت، آیا ز یاد رفت و چرا در گلو شکست. فرصت گذشت و حرف دلم ناتمام ماند، نفرین و آفرین و دعا در گلو شکست. تا آمدم که با تو خداحافظی کنم، بغضم امان نداد و خدا در گلو شکست. ما چون دو دریچه روبروی هم، آگاه ز هر بگو مگوی هم. هر روز سلام و پرسش و خنده، هر روز قرار روز آینده. عمر آیینه بهشت، اما آه بیش از شب و روز تیر و دی کوتاه. اکنون دل من شکسته و خسته است،
زیرا یکی از دریچه ها بسته است. نه مهر فسون نه ماه جادو کرد، نفرین به سفر که هر چه کرد او کرد. نفرین به سفر که هر چه کرد او کرد.